عصر همه شما، شب شما در ایران و عصر شما در اروپا و بعد از ظهر شما در ایالات متحده آمریکا بخیر. قرار هست در مورد موضوعی صحبت بکنیم که این روزها بسیار در طول چند روز گذشته خبرساز شده. دختر جوانی 4 خرداد 1404، چند هفته پیش، از سر کارش میاد بیرون. 24 سالش بوده، در آرایشگاه کار میکرده. مادرش ازش میخواد که زودتر بره خونه که مواظب برادر معلولش باشه. به خونه نمیرسه، گم میشه. 15 خرداد یعنی 11 روز بعدش جنازه مسله شدهش رو در کنار جاده پیدا میکنن. قاتل رو اخیراً گرفتن، راننده تاکسیش بوده. گرچه اون روز همینطور خودش برای خودش کار میکرده، اما در ضمن او برای تاکسی های اینترنتی در ایران هم فعالیت میکرده. ما از شما یک سوال داریم و سوالی که از شما داریم تجربه شماست از استفاده از تاکسی های اینترنتی در ایران. مشکلاتی که داشتید رو بیایید بگید. این از اون دغدغه هایی شده که همه در موردش دارن الان صحبت میکنن، گرچه در تمام طول این سالهایی که تاکسی های اینترنتی بودن اعتراض و گله و شکایت ازشون کم نبوده. عدم بررسی رو میگفتن، وقتی شکایت میکنی کسی بررسیش نمیکنه. به هر حال امروز خطوط تلفن برای شما باز هست. در بیرون از ایران هم به هر حال اوبر وجود داره، تاکسی اینترنتی دیگه وجود داره. بسیار جالب میشه این گفتگو رو اگر انجام بدیم. شماره تلفنی رو که برقرار کردیم هموطنان عزیز، اگر در داخل ایران هستید لطفاً به این شماره تلفن زنگ بزنید: 0044 1173 259 514 0044 1173 259 514. تجربه شما از تاکسی های اینترنتی در سایه اتفاق هولناکی که در ایران افتاده. تا زمان برقرار شدن ارتباط اجازه بدید یک سوالی من از تو دارم. تینا، اولا سلام. همیشه من نمیذارم تو سلام کنی، این تو این دوربین سلام علیکم تو بکن. نه اتفاقا خوبه، همون مستقیم میری سر اصل مطلب. بله عجله دارم ها. بعدم نیستش. اتفاقا درود به همیهنان عزیزمون در ایران، همچنین درود به همه عزیزانی که به صورت زنده از لایو یوتیوب دارن ما رو تماشا میکنن. رویا، بردیای عزیز، ایسا ریحانی، فاری، اگه اشتباه نکنم، امین دش، غزل، علی، همه به شما و من سلام ویژه رسوندن. درود به شما همه عزیزان. خواهش میکنم که شما هم همینطور که موضوع معرفی کردی دوستان دارن اینجا راجع به موضوع مینویسن. چقدر جالب. پس وقتی که میری سر اصل مطلب همون ابتدا کمک میکنه. قبل از اینکه برسیم به اون مطالب که میدونم بسیار مهم هستش، یک بحثی رو من میخواستم با تو آغاز بکنم تا زمان برقرار شدن ارتباط هموطنان در مورد تاکسی های اینترنتی قرار هست صحبت بکنیم. اگر تازه با ما پیوستید و تجربه شما، به این شماره زنگ بزنید. تینا، سردبیر اتاق خبر من و تو هستی و بسیار هفته های شلوغی رو اتاق خبر من و تو از سرگذران، به ویژه در زمان اعتصاب سراسری کامیونداران و رانندگان وسایل حمل و نقل سنگین. در طول یکی دو روز گذشته من میبینم به ویژه در فضای توییتر بعضی از هموطنان زیر پست های شبکه‌های اجتماعی من و تو میگن چرا از اعتصابات سراسری دیگه صحبت نمی کنید؟ و حتی بعضی موقع وقتی ما یه موضوع دیگه رو مطرح میکنیم به خبرهای روز میرسیم، خبرهای اجتماعی، گفتگوهای تلفنی، میگن چرا در مورد اعتصابات حرف نمیزنید؟ مخصوصا دارین میکنید که حواس مردم پرت بشه. جوابتون؟ بله خیلی ممنونم. اتفاقا من در این مدت شاهد یه سری اقدامات عجیبی بودم که میخوام اتفاقا راجع بهش اینجا صحبت کنم با عزیزانی که ما رو تماشا میکنن. رضا شیری، سپاس از شما، ممنونم، درود بهتون. و اینم این بحثه که ببین ما در اتاق خبر همونطور که همیهنانمون دیدن، شما خب وقتی که در داخل ایران نیستی خیلی این روند راستی آزمایی کردن خبر پیچیده هم میشه. ما خب خوشبختانه به دلیل اعتمادی که همیهنانمون دارن، گزارشگران من و تو دارن و ویدیوهایی که میفرستن، خب خیلی بهمون کمک میکنه. خیلی وقتا ما گزارش های میدانی رو از خود شهروند خبرنگارانمون در داخل ایران دریافت میکنیم. همونها به ما کمک میکنن تا داستانها رو پیش ببریم. اگر 11 روز تمام ما برنامه رو اختصاص دادیم به کامیونداران عزیز که میدونم تعدادی از اونها هم متاسفانه همچنان در بازداشت هستند و ما پیگیر وضعیتشون هستیم علی، قطعاً. خب از طریق خود اونا دنبال میکنیم. سورس اصلی من اونها هستن. ویدیوهایی که میفرستن،
گزارش‌هایی که میاد. بله، بینندگان خود ما اینجا برنامه رو دیدن، خط‌های تلفن ما باز بود به روی کامیونداران عزیزی که هر شب تماس می‌گرفتن. تیم سوشال میدیای من و تو مرتب با کامیونداران در ارتباط بود. بعضیاشون ویدیوها رو برای ما میفرستادن، صداشون رو میفرستادن، خودتو صداها رو استفاده کردی در بخش خبری. بنابراین خیلی عجیبه یه اتفاقی که افتاده، اونم اینه که یه فاصله‌ای متاسفانه. نه جواب سوال من ندید قبل از اینکه فاصله. چرا الان کمتر از هفته پیش پوشش داده میشه؟ برای اینکه خب ما به اون اندازه ویدیو دریافت نکردیم. یعنی اون چیزی رو که یعنی نسبت تعداد ویدیوهایی که ما در 10 روز و 11 روز اول دریافت میکردیم، الان شاید پراکنده در روز 2 تا ویدیو، 3 تا ویدیو. که این چی میگه؟ که این میگه که احتمالاً خیلی محدود یه اتفاقاتی در گوشه و کنار داره میفته، اما اون چیزی نیستش که شما تحت عنوان اعتصاب سراسری کامیونداران بتونی اونطور که بود در ابتدا. بله. منم راستش دوست داشتم که عزیزانمون این طولانی تر میشد. بیشتر از اون دوست داشتم که مشاغل مستقل دیگه بیان بپیوندن تا این بتونه گستردگی بیشتری پیدا کنه. اما من اینجا نمیتونم خبرسازی کنم. ولی خب مردم مثلا همینو میگن تینا. مثلا من میخوندم میگن خب اگه شما نگین اونا از کجا بفهمن که برن اعتصاب بکنن؟ شما نمیگین. خب ما همون بر اساس اون چیزی گزارش میدیم که وجود داره. یک اقدام غیر اخلاقی که در رسانه‌های فارسی زبان من دیدم و راستش برام جای شگفتیه. البته از این رسانه به خصوص من قبلا هم دیدم اخباری که راستی آزمایی نشده، صرفاً برای ایجاد هیجان یا اهداف دیگه یه سری اخباری که من میدونستم صحت نداره رو گزارش دادن. یه اتفاقی که افتاده من دیدم، مثلا خب یه سری از هم‌میهنانمون هستن خارج از ایران که همچنان دارن همدلی خودشون رو با اعتصاب کامیونداران نشون میدن. برای ما هم ویدیوهاشون رو فرستادن. گروه‌هایی هستن، گروه‌های سیاسی که بعد از 11 روز، 12 روز، 13 روز بعد از اعتصاب، شکلی اعتصابات و بعد از اینکه از خب محدودتر شد، یادشون افتاده یه کاری تازه بکنن. مثلا یه اقدامی انجام دادن. اینو برای ما فرستادن. من خودم براشون توضیح دادم عزیزان من، بر اساس گزارش‌هایی که من از ایران دارم میگیرم، این به اون شکلی که شما باید اون زمان اقدام میکردید در جریان نیستش. اما خب یه اتفاقی که افتاده اینه که دارم میبینم که یه رسانه‌هایی اصلا کاری ندارن که گسترده هست نیست، داره میخوان موج درست بکنن، هیجان دارن، اصلا دلشون میخواد که پیش برن به اون سمتی که خودشون میاد. یعنی راستی آزمایی هم نکردن. من یه سوال اینجا ازت دارم. چرا در خبر، به ویژه در دنیای امروز که خبر همه خب اجازه بده من اینو بگم. چرا هیجان درست کردن بده؟ من یه نمونه رو میخوام بگم که خودم مشاهده کردم. ببین میگم من هممیهنان و گروه‌های سیاسی رو دیدم بعد از این که یعنی ما تو اوج اعتصابات بودیم، به شدت اتفاقا مرتب اعلام کردیم اینجا که عزیزان بیان حمایت کنن، اقدامی رو انجام بدن. حتی یه سری پیشنهاداتی هم برای اون اقدامات ارائه کردیم. اما خب متاسفانه وقتی که این گستردگیش کاهش پیدا کرد، یه سری واکنش‌ها رو تازه ما اینجا خارج از ایران دیدیم. من دیدم تازه یه گروهی در آمریکا مثلا میخوان یک تظاهراتی رو هفته دیگه مثلا برای حمایت از اعتصابات سراسری در ایران را بندازن. خب این رسانه میاد اینو پوشش میده. بعد رسانه حتی جالب برای من، مجری حتی نمیپرسه. مجری که همیشه خودش رو اتفاقا در جایگاهی میذاره که پرسشگری میخواد بکنه، خب اصلاً نمیپرسه که خب شما دارید دنبال میکنید روند اعتصابات رو در داخل ایران، امروز ما به چه مرحله رسیدیم، کجا هستیم. اگر اون فرد برمیگشت میگفتش که بله ما دنبال میکنیم، میدونیم که اعتصابات نسبت به اون 11 روزی که شروع شده بود پراکنده تر شده، اما همچنان ما دلمون میخواد حمایتمون رو برای اون تعدادی که مثلا حالا این کار انجام میده. حتی اینم نبوده. یعنی اصلا انگار که ما روز اول اعتصابات هستیم. خب اینا همینطور به این شکل ادامه داره. و یه چیزی که برای من جالبه اینه که میخوان که با یک جور قلدر معابانه خب یه عده همیشه در قامت طلبکار حالا اومدن و در برابر رسانه من و تو که شما اخبار اعتصابات اصلا پوشش نمیدید. عجب. خب و بعد قلدر معابانه میگن چطور اگه این رسانه اومده منو پوشش داده پس شما پوشش نمیدید، پس تعمدی در کار هستش. یعنی ما با یه نوع
قلدری در این که چرا دروغ نمیگی روبرو هستیم. یعنی اینکه یا شما با بازی من همراه میشی در رسانه یا من به زور میگم، یا اگر که با بازی من همراه نشدی من به تو زور میگم و به تو حمله میکنم و میگم که تو تعمدی اصلا نمیخوای اخبار اعتصابات رو پوشش بدی. این برای من تا حالا یه همچین چیزی ندیده بودم که یه عده دیر دست به عمل بشن، بعد وقتی دیر میان تازه تو گود میگن که خیلی حالا من دیر اومدم به هر دلیلی، تو باید دروغ بگی با من همراه بشی، فلان رسانه‌ام باید بیاد منو گسترده پوشش بده برای اینکه من الان دیرم اومدم دلم خواسته یه کاری بکنم. اگرم نکنی به تهمت اگرم میزنم، توهین نکنی میکنم. تو پوشش نمیدی، تو دروغگویی، تو با سپاهی، تو با جمهوری اسلامی، تو اینی. این دروازه‌بانی خبر به هر حال یه سبک و سیاقی داره. رسانه‌ها میدونن، یعنی امیدواریم رسانه‌های حرفه‌ای تصمیم گیری در مورد اینکه چی خبر هست و چی خبر نیست وجود داره دیگه. اگه مثلا تصمیم گرفتید 6 هفته دیگه در خارج از ایران اعتراض بکنید، تظاهرات برگزار بکنید در حمایت از هموطنانی که 3 هفته قبل اعتصاب کردن، دیر اومدین. عرض کنم خدمت شما که ببین من واقعا میگم آخه این خیلی برای من عجیبه، اینکه شما ببینید ما باید اعتبار یک رسانه بحث خیلی مهمیه. حالا جالبه این رسانه هایی که امروز دارن از تظاهرات در حمایت از اعتصابات پوشش میدن، علی جان من فکر میکنم که کمترین میزان پوشش اعتصاب کامیونداران رو داشتن. به گواه اون چیزی که من در شبکه‌های مجازیشون دیدم، در وبسایت‌هاشون دیدم، یعنی همینا اتفاقا پوشش نمیدادن. اون زمانی که ما اینجا تمام پوشش خبریمون، برنامه‌هامون به اعتصاب کامیونداران اختصاص داده بود، اینا نصفش مشغول مذاکره و پوشش مذاکرات و آقای ترامپ چی گفته بودن. خب امروز الان اینجا رسیده، بعد میان مثلا میگن که یه حالتی در میارن که نه ما داریم کار درست میکنیم، شما دارین کار. این خیلی بر من تا حالا با زورگویی در دروغگویی رسانه روبرو نبودم، ولی این یه مدل خیلی جدیدیه. این مدل حملات یه چیز جدیدیه که ندیده بودم، برام جالب بود، دلم می‌خواست راجع بهش خیلی کار درستی کردی. یک بار دیگه من شماره تلفن رو اعلام بکنم. شماره تلفنی که زیر صفحه تلویزیون می‌بینید شماره ارتباط با این برنامه هستش. موضوع برنامه تجربه شما هست و وسایل نقلیه عمومی، به طور ویژه تاکسی، به طور ویژه تاکسی اینترنتی. چرا؟ به خاطر اتفاقی که برای الهه حسین نژاد افتاده. دوست داریم زنگ بزنید، تجربتون رو بگین چقدر این کمپانی ها، این شرکت های تاکسیرانی قانون مدار هستن. اگر اعتراض بکنید به اعتراضتون رسیدگی میشه و امثال هم. 0044 1206 700 846 0044 1206 700 846 شماره تماس با این برنامه است. در مورد موضوعی که به شما گفتم، آیا هموطنان حرف میزنن در مورد موضوعی که اعلام کردیم یا گذشتیم ازش؟ فعلا دارن در رابطه با اعتصاب کامیونداران عزیزانمون در کامیونیتی صحبت میکنن و اتفاقا خیلی از دوستانم اینجا میگن که دارن تایید میکنن همچین چیزی رو و میگن که اتفاقا من و تو از روز اول به صورت گسترده اعتصاب کامیونداران رو پوشش داده و اتفاقا جالبه که بسیاری از عزیزان در کامیونیتی من و تو متوجه این موضوع شدن اتفاقا و دارن تجربه مشترکشون از اون چیزی که تو رسانه‌های دیگه دیدن یا در فضای مجازی دیدن رو اینجا با ما به اشتراک میذارن. علی به هر حال از اون بحثایی هستش. حالا اگه بریم سراغ الهه حسین نژاد و اتفاقی که براش افتاده، ما جزو اولین رسانه‌هایی بودیم که این خبر رو منتشر کردیم. من خاطرم از مدیوم مصور وقتی که آمد با خبر گم شدن الهه حسین نژاد و اینکه خانواده‌اش در فضای مجازی شروع کرده بودن شماره تلفنشون گذاشته بودن که دختر ما گم شده، ما نمیدونیم کجاست، بیاین کمکمون کنیم. درست فردای اون روز بودش که یکی از مقامات پلیس تهران آمد گفتش که ما مشغول چک کردن دوربین‌های مدار بسته هستیم. دوربینی که در میدان شهیاد یا به قول اون آقای مسئول میدان آزادی بود. اون لحظه‌ای که خانم الهه داشتن رد می‌شدن سمت دیگه بده. اجازه بدید من با محمد صحبت بکنم، از شیراز راننده هستن ایشون. محمد جان سلام، وقتت بخیر، از شیراز با ما تماس میگیرین. محمد جان صدای من رو میشنوین از شیراز؟ متاسفانه ارتباطات تلفنی از ایران، به هر حال وقتی که مملکت
خبری هست از این اتفاقا میفته. منتظر هستیم تا ارتباطات تلفنی از داخل ایران برقرار بشه. من میبینم که مدام تلفن ها میاد و قطع میشن. این شماره تازه رو خواهش میکنم که یادداشت بفرمایید که زیر صفحه تلویزیون هستش، تلفن تازه ما هستش. شیوه خبررسانی که اتفاق افتاد، جوری که خبرهای مرتبط با الهه حسین نژاد رو ما داشتیم که اول نبود، بعد گم شد و بعد دفعتا از یک مثلا زیرزمینی پیدا کردن و اون متهم رو، نیکا از ترکیه رو من بگیرم، چیزی با نیکا صحبت بکنم. نیکا جان وقتتون بخیر، از ترکیه با ما تماس میگیرید. درود بر شما. شبتون بخیر. میخواستم راجع به موضوع امشب صحبت کنم. میشنویم پیامتون. بله، از بچگی خب تو تهران بزرگ شدیم، محیطی هست که مشخص دیگه، هم دوره شاه، من 9 سالم بود انقلاب شدم، هم بعد از انقلاب، مثلا دوران جنگ که چه اتفاقایی میافتاد. دیگه به نظر من باید به بچه ها آگاهی داد که از هر ماشین استفاده نکنن. خب الان که شبکه‌های اجتماعی این همه امکانات رو در اختیارمون قرار داده. من به شخصه راجع به همه مسائلی که تو مملکت وجود داره. صداشون قطع شد. اجازه بدید که من با بردیا صحبت بکنم که از تهران با ما تماس گرفتن. بردیا جان سلام، شبت بخیر. شبتون بخیر. درود علی آقا، درود بر شما، درود بر تینا خانم ایرانی آریایی اصیل، ریاست دانشگاه وطن پرستان ایران آریایی. درود به شما. درود میفرستم. بردیا جان گوش می‌کردی موضوع برنامه رو در مورد بله در مورد این مسئله من خب خودم که خیلی کم استفاده میکنم، ولی بعضی موقع مثلا برای خویشاوندان ماشین میگیرم که برن شماره‌شو دیگه، یا مثلا براشون از جایی که میگیرم به اونا میگم مثلا شماره‌شو یا مثلا کل اون مشخصات و اینا رو بفرستن که آدم در جریان باشه که این چه مسیری رو داره طی میکنه و اینها. و چندین مورد تا الان پیش اومده از این مسائل. یه خواهشی دارم از هموطنان و این شرکت هایی که هستن مثل تپسی یا مثلا این شرکت هایی که زیاد هستن، بله اسمشون رو میدونیم همه، بله اینا هستن، اینا رو تا الان به گردن نمیگیرن. یعنی یه جوری شده که شونه خالی میکنن از بار مسئولیت. من خواهشم از هموطنان این هستش که اینا رو یه جورایی تحریم کنن که اینا یکم به خودشون بیان. آخه نمیشه که شما همینجوری هر چی اتفاقی بیفته بگی کی بود من نبودم، دستم بود، تقصیر آستینم بود. شما خودتون گفتین که مواردی بوده. خودتون آیا شما تجربه شخصی داشتید؟ خویشاوندانتون، بستگانتون؟ سال قبل بود یکی از خویشاوندان ما مثلا یه بحثی شده بود سر همین بحثی که هی بهش گفته بود که این چیز کن، حجابتو درست کن، نه حجابتو بپوش و اینا. بعد اون نفر راننده هم خیلی بی‌ادبانه صحبت میکرد و اینا، که بعد که زنگ زد به من بهش گفتم پیاده شو از ماشین، بهش گفتم بگو ماشین نگه داره، پیاده شو از ماشین. بله. که بعد من خودم با موتور خودم رسوندم به اونجا و بالاخره یه جوری آقای راننده رو ما توجیهش کردیم. بله. یعنی فکر می‌کنید هیچ شیوه دیگه‌ای برای اعتراض وجود نداشت، شما شخصا باید توجیه می‌کردید؟ اینم جالبه ها. بله اتفاقا راجع به همین موضوع می‌خواستم صحبت کنم. علی آقا من تحت تماس هم که گرفتیم هیچ کسی پاسخگو نبود با پشتیبانی. وقتی تماس هم گرفتیم هیچ کسی پاسخگو نبود دیگه، مجبور شدیم دیگه. یعنی تماس گرفتید کسی پاسخگو نبود؟ پاسخگو نبود. خودتون؟ بله. با ما پشت خط موندیم با این بخش تماس بگیرید، با اون این تلفن‌های الکترونیکی هستش. بعد که وصل شدش هی مشخصات از ما گرفته. ما هم خب دیدیم وقت داره تلف میشه از جایی هم که به اصطلاح این مسائل رو آدم نگران هست همیشه توی کشور دیگه. من صبر نکردم. ممنونم بردیا جان. سپاسگزارم بردیا جان. تلفن‌های هموطنان زیاد هست. در ضمن ببخشید من یه چیزی می‌خواستم بگم. از هموطنان عزیز خارج از کشورمون درخواست میکنم، خواهش میکنم که اجازه ندن که
این شبکه ملی من و تو خاموش بشه. این سپاسگزارم. تنها تریبونی هستش که ما ایرانیان داخل کشور داریم. یک دنیا ازت ممنونم. بردیا جان شبت بخیر در ایران. با آرزو صحبت بکنیم. آرزو جان شب بخیر. خودتو تجربه‌ای داشتی استفاده می‌کنی از این تاکسی ها؟ سلام، خسته نباشید. ممنونم. شما من 2 سال پیش با اسنپ سوار شدم و اینکه مبلغی رو اشتباه واریز کرده بودم. 400 تومن و 40 تومن و 400 تومن زده بودم و این اسنپ برنامه داره به نام پشتیبانی. بله. وقتی تماس گرفتم مشخصات راننده رو دادم، ایشون خیلی راحت گفتن که راننده ما نیستن و از اینجا رفتن. و من با پلیس امنیت که تماس گرفتم مشخصات تلفنی ایشون رو به من دادم و من بهشون زنگ زدم و این مبلغ رو واریز کردم و گفتم من همچنان تو اسنپ کار میکنم. یعنی ببینید اینا چقدر دروغگو هستن. و اینکه آرزو جان ببخشید، اولا قبل از اینکه ادامه بدم، اسامی این شرکت‌های تاکسیرانی اگر آورده میشه که ترجیح میدیم آورده نشه، اگر آورده شد، اگر مدیران این شرکت‌ها، اداره‌های روابط عمومی این شرکت‌ها دارن تماشا میکنن این برنامه رو، حق مساوی خواهند داشت که بیان و پاسخ بدن بر اساس قانون مطبوعات در بریتانیا. من داشتم به عنوان یک دختری که داخل ایران داره زندگی میکنه و این اتفاقای تلخ رو داره تجربه میکنه، چون ما بالاخره سر کار میریم تو تهران با مترو، فقط همه جا نیست، جاهایی بعد با ماشین‌های شخصی بریم، جایی هستش که خب پلاک ما مجبور میشه به خاطر طرح ترافیک اسنپ بگیریم. حالا این اسم نمیبرم. همین شرکت ها، من از همه هموطنام میخوام که به جای اینکه حالا استوری این دختر عزیز و بزرگوارمون که شاغل بودن و بذارن، به جای همدردی ما از هشتگ همین اسنپ سوار نشدن اینا رو بذارن عزیزان و بزرگتر و ما بقیه دنبال کنیم تا با محدود کردن اینا امنیت خودمون رو داشته باشیم. امثال الهه حسینی نژاد خیلی زیاد هستن. حالا الهه حسینی نژاد رسانه‌ای شد و امروز صداش اومدش، وگرنه تو اسنپ واقعا راننده های هم خوش اخلاق هستن هم بد اخلاق. ولی من دوسته میگم پشتیبانی یعنی چی؟ یعنی حمایت از من مسافر. وقتی خیلی راحت شونه خالی میکنن، پس من باید به کجا، صدای من کجا برسه؟ آرزو جان یک سوال ازت دارم. ولی قبل از ادامه باز هم میگم هدف این برنامه در واقع ایجاد یک کمپین علیه یک کمپانی یا شرکت خاص نیست. و این شرکت ها، روابط عمومی ها، مدیرانشون میتونن در تماس با این برنامه پاسخگو باشن، امکان برقراری ارتباط رو میدیم. این برنامه صرفاً به خاطر نبود یک رسانه در داخل ایران هست برای بیان این حرفا. آرزو جان تو اگر شبها بخوای مثلا از جایی به جای دیگه بری، چقدر احساس امنیت میکنی که سوار تاکسی بشی؟ من اصلا اولا که 4-5 سال پیش موتوری به من حمله کرد با سلاح سرد، اینو خواستم بگم. صدای موتور که میشنوم میلرزه بدن من و بعد از 10 سال هیچ چیزی که من دوزاره که حالا نمیدونم پیدا کرده یا نکرده هیچی مشخص نشد و پول من و کارت شناسه همه چی من رفت، هیچ مهم نیست. مهم اون جون من بودش که هنوزه صدای موتور رو میشنوم میترسم. حالا تو وقتی که اولا سوار خودروهای شخصی هم میشین، اونایی که کرایه بر بودن یا نه؟ نه من الان فعلا تا جایی که امکان داره از مترو بیارتی استفاده میکنم و اسنپ هم بعضی جاها مجبورم که استفاده کنم. و وقتی که سوار این تاکسی هایی که میشه که اپلیکیشن دارن، اینترنتی هستن، چی کار میکنی که خودت رو امن‌تر بکنی؟ آیا چیزی هست که بخوای به بقیه توصیه بکنی؟ من اسکرین شات میگیرم، شماره پلاکش و اسم راننده و اینا رو همه رو تو گوشی میفرستم برای مادرم، ولی متاسفانه من مادرم بیماری MS داره. شما فکر کنید یه شوک بهش وارد شه، خب بیشتر میترسه. برای همین به من سعی کردم با شبکه شما تماس بگیرم، صدای یک دختر ایرانی باشم که برای امنیتش به خاطر یه مکان عوض کردن یه امنیت جانی نداشته باشه. یک دنیا ازت ممنونم.
آرزو جان. ممنون، متشکرم. من یه سوال ازتون حتما داشتم. وایسا آرزو جان، تینا سوال. من یه سوال ازت داشتم عزیزم. چقدر پیش اومده که تذکر حجاب از راننده ها گرفتی در تجربه‌ای که داشتی با این ماشینا و این چقدر رایجه؟ اینو دلیل داره که میپرسم که بعدا راجبش صحبت میکنم. من چون 2-3 بار به خاطر همین گشت ارشاد منو گرفته بود، به خاطر همین دیگه ترس و واهمه‌ای که داشتم قبل از اینکه دوستانم چون تذکر داده بودن به گوش من رسیده بود، من هر وقت سوار می‌شدم خودم حجابم رو رعایت می‌کردم، یعنی شالمو می‌کشیدم جلو، لباسمو می‌پوشیدم که دیگه نخوان به من تذکر بدن. ولی متاسفانه تو ماشین شخصی به خاطر همین حجاب چندین بار SMS حجاب برامون اومده و جریمه مالی شدیم. ممنونم آرزو جان. سپاسگزارم. با یک راننده تاکسی صحبت بکنیم. علی جان سلام، شبت بخیر. شما راننده یکی از این شرکت‌های تاکسیرانی اینترنتی هستین. امیدوارم قطع نشده باشین. قطع شدن متاسفانه. با فرزانه صحبت بکنیم. فرزانه جان از کرج با ما تماس گرفتید. تجربه شما چی بوده؟ درود بر شما آقای همدانی عزیز، خانم تینا، خسته نباشید، وقتتون بخیر. من تقریبا 2 سال پیش تابستون بود، با دخترم از بازار تهران یه سری شکلات خریداری کردیم و همه برندهای خارجی بود. بعد دخترم اسنپ گرفت که از اونجا بیایم به سمت فردیس، بیایم خونمون. بعد متاسفانه ما تمام شکلات‌ها رو توی اون ماشین جا گذاشتیم و زمانی که رسیدیم خونمون متوجه شدیم که شکلات‌ها رو جا گذاشتیم. از اون تایم هر چی که با اون راننده تماس گرفتیم که آقا ما وسایلمون رو جا گذاشتیم داخل ماشین شما، جوابگو نبودن. گفتیم شاید تو مسیرن صدای تلفن رو نمیشنون و ببخشید من الان یه کمی وضعیتم راحت باشین به خاطر این اتفاقی که افتاده. بله. و تا ساعت 8 شب، یعنی از نمیدونم هول و هوش ساعت 2-3 بعد از ظهر که این اتفاق افتاد دیگه هر چی که تماس گرفتیم اون آقا جوابگو نبودن و دخترم اسنپ رو گرفتن، پیگیر شدن، اینا گفتن که ما هم تماس میگیریم ولی ایشون جواب نمیدن. شد فرداش همسرم شاکی شد، گفتش که من شکایت میکنم، باید هر جور که شده خسارت یا بیان اون وسایلی که ما داخل ماشین جا گذاشتیم و برگردونن یا خسارت رو به ما برگردونن. گفتن اگه اجازه بدیم ما پیگیر بشیم راننده رو پیدا کنیم. راننده رو پیدا کردن، باهاش تماس گرفتن و هیچ جوره زیر بار نرفت و نزدیک 3 میلیون شکلات خارجی که دختر من میخواست با اون از داخل منزل یه سری باکس‌ها درست کنه، یعنی یه بیزنس انجام بده. یعنی این شد یک تجربه تلخ برای ما و همین باعث شد که دیگه بچه من اصلا دیگه به سمت این بیزنس نره و به شدت ما از این موضوع ناراحت شدیم. ولی خب متاسفانه هیچ جور دست ما به هیچ جایی بند نشد، یعنی به هیچ جا ما نتونستیم هیچ شکایتی بکنیم، هیچ اقدامی بکنیم و یا اون شکلات‌ها رو به ما برگردونن یا هم که هزینه رو به ما بدن. اون آقا هم که وقتی که اسنپ بهشون گفت که چرا شما تلفنتون جواب ندادین، گفتن که من از لحظه‌ای که خداحافظی کردم رفتم خونه و گرفتم خوابیدم. آیا به نظر شما یه کار معقول این؟ یعنی اصلا به عقل جور در میاد که شما از اون تایم بفهمین که تلفنتون زنگ میخوره و رفتین منزل تلفن خاموش کردین؟ اولا اگه فراموش نکرده باشم اصلا گوشی خاموش بود و تا یه تایمی خاموش بود، بعد از اون هم دیگه جواب ندادم و این اتفاق
حالا چی بگم فرزانه جان خیلی تلخه واقعا. متاسفم که این جانم. تجربه رو داشتید. ممنونم که با ما تماس بله، گرفتید. خواهش ما یک می‌کنم. راننده ممنون از اسنپ شما. روی تلفن داریم و بار دیگه من تکرار میکنم که نام آوردن از این تاکسی های اینترنتی به معنای تایید یا در واقع ایجاد کمپین علیهشون نیست. همیشه این فرصت رو دارید که با ما تماس بگیرید. حمید جان شما از اصفهان با ما تماس میگیرید و راننده یکی از همین شرکت های تاکسی هستید. همین صدای تلویزیونتون رو حمید جان کم بکنید، از طریق تلفن با ما صحبت بکنید. علی جان سلام. سلام، وقتتون بخیر. احوال شما خوب هستین؟ سپاسگزارم، امیدوارم شما هم خوبید. درود به شما. خیلی خوشحالم صداتون رو میشنوم. من یه راننده اسنپ هستم، از اصفهان دارم تماس میگیرم. من 9 سال تو راننده اسنپ هستم. اول براتون بگم که خود ما راننده خیلی شاکی هستیم از کرایه پایین که برای ما میزنن. چند درصد میگیرید؟ چند درصد کرایه رو به شما میدن؟ 25% از کرایه‌ای که الان به ما دارن میدن، بین 20 تا 25% ازش برمی‌دارن. یعنی صبحا که ما کار میکنیم یه مسیر خیلی کوتاه شاید ما میگیریم 17 تومن، 20 تومن، 25 تومن. از 25 تومن 25% تا 20%ش دوباره کم میشه. حالا سوای این موضوع من خواستم در رابطه این اتفاق که برای دختر عزیزمون افتاده بگم. من 9 سال تو اسنپم. زمانی که من وارد اسنپ شدم خیلی صفر میگرفتن، سوء پیشینه میخواستن، نمیدونم کلی مدرک میخواستن، ولی الان متاسفانه دیگه اینجوری نیست. از کجا میدونید؟ هر کسی بیاد یه ماشین داشته باشه، حالا یادم اون زمان مدل ماشین مهم بود، تمیزی ماشین مهم بود، اما اینجوری نیست الان. هر کی با یه ماشین بیاد که کافیه فقط راه بره میتونه به راحتی وارد اسنپ بشه. من البته میخونم که مثلا ببخشید فقط برای اینکه من بگم خود اسنپ این رو رد میکنه. تمام این تاکسی های اینترنتی که مورد انتقاد هستن اینها رو رد میکنن و میگن ما استانداردهامون رو رعایت میکنیم. از تجربه دخترتون بفرمایید. من خود دخترم یه دختر 16 ساله است، ماشین گرفته بود که باش برد خونه دوستش. راننده یه مقداری دست درازی کرده بود، ایشون هم خیلی ترسیده بود و فرار کرده بود از تو ماشین پشت چراغ خطر. من خودم زنگ زدم به اسنپ، گفتم این اتفاق برای دختر من افتاده. گفتن بله ایشون این راننده مشکل داشته و دیگه کار نمیکنه. دقیقاً 1 ماه بعد دور همون آقا را من جای دیگه دیدم که داره مشغول به کار میشه. من زنگ زدم به اسنپ، گفتم این که پس بنده خدا که داره کار میکنه، خب ازش تعهد گرفتیم که دیگه انجام ندید. من فکر کنم بیشتر خب این قضیه است که دنبال منافع خودشون هستن و خیلی نه به راننده اهمیت میدن نه به مسافر. اما برای خود من شخصا خیلی اتفاق افتاده که چیز تو ماشین جا گذاشتم، شاید باور نکنید تو این 9 ساله دلار جا گذاشتم، از کودک جا گذاشتن، نوزاد جا گذاشتن، همه اینا رو جا گذاشتن. نوزاد جا گذاشتن؟ نوزاد رو جا گذاشتن؟ بله، نوزادم جا گذاشتن. بله، بعد عمدن جا گذاشتن. و بعد چی شده؟ نوزاد اومدید دارن به بهزیستی بردن. از این اتفاقات زیاد میفته تو اسنپ که چیز جا میذارم، خیلی چیز جا میذارم، ولی من موبایل جا گذاشتم، پول جا گذاشتم. چقدر این بستگی به راننده داره؟ یعنی شرکت وجود داره و راننده، و چقدر این اتفاقی که میفته بستگی به راننده داره؟ و ببینید شرکت میگه راننده هیچ مسئولیتی در مقابل کسی چیزی جا بذاره نداره. چون ممکنه مسافر بعدی که ما سوار کنیم اون مثلا کیفو برداره، اون موبایلی که افته زیر ماشین رو برداره. راننده هیچ مسئولیتی در مقابل اون نداره، میگه خود مسافر مسئول لوازم خودشه. بله. حمید جان یک دنیا ازت سپاسگزارم که با ما تماس گرفتین. سپاسگزارم از شما که تماس گرفتین با ما. با خانم ارغوان صحبت بکنیم. ارغوان جان از تهران با ما صحبت میکنید، تجربه شما چی است؟ درود بر شما و درود به تینا خانوم.
عرض درود کنم بشه. خدمتون که همسر من راننده فرودگاه خمینی هستش. بعد ایشون با ماشینای چند میلیاردی، هم خودش هم همکارش، با ماشینای چند میلیاردی که معمولا اقساط هم هست دارن توی فرودگاه خمینی کار میکنن. بارها شده مثلا 24 ساعت نوبت میگیرن که به هر حال یه دونه سرویس برن و کمیسیون میدن، در صورتی که اسنپ میاد اونجا بدون اینکه حتی کمیسیون بده. این مسافرایی که از کشورهای خارجی میان سری بدون اینکه حتی نوبت هم بگیرن سوار میکنن میبرن و با قیمت خیلی پایین تر. بعد ماشینای ما که قسطیه و میگم ساعتها توی صف وا میستیم که نوبت به ما برسه یه دونه سرویس بخوایم بریم، اینا بدون هیچ اون کمیسیون و نوبتدهی سریع مسافرها رو میبرن. خیلی وقتا اتفاق هم افتاده، یعنی مثلا تعریف کردن همکارا یا همسرم که امنیت برای مسافر وجود نداره، اومدن خود مسافرها سری بعدی که اومدن توی فرودگاه از ماشیناهای ما استفاده کردن. خودشون گفتن سری قبلی که با اسنپ رفتیم مثلا این اتفاق افتاده، وسیله‌مون جا مونده، چون به قول آقایی که الان تماس گرفتن مسافر میبره، ولی مسافرهای ما اگه حتی راننده ها چک نکنن مسافر بعدی اون وسیله‌ای که پیدا بکنه و به راننده میده و اکثر راننده ها حداقل 99% راننده ها وسیله‌ای که پیدا میشه میبرن تحویل میدن به جایگاه مخصوصی که برای اونجا هستش. و اینکه خب به هر حال خود مسافر قبل از اینکه بخواد وارد فرودگاه بشه اسم راننده رو میدونه، کد ماشینش رو میدونه، مشخصات، شماره تلفن، همه چی از راننده رو میدونه و اگه خدای نکرده اتفاقی بیفته خب راننده مسئوله. خب در مورد این تاکسی های اینترنتی هم خب دقیقاً همینو میگن، شما رو اپلیکیشن اسمشون رو میبینین، عکسشون رو میبینین، نوع ماشینشون رو میبینین، نه؟ بله ولی خب الان میبینید که بیانیه‌ای که جدیداً دادن گفتن که ما هیچ مسئولیتی در مقابل همین خانم حسین نژاد نداریم. بیانیه البته جور دیگه ای بود، نکنن. گفتن که اون لحظه اونطور که البته این شرکت تاکسیرانی ادعا کرده اون آقا آنلاین نبودن و برای این شرکت تاکسیرانی رانندگی نمی‌کردن در اون لحظه خاص. این رو فقط من گفتم که دقیق باشیم، به دلیل اینکه اسم آوردید من دارم صحبت می‌کنم اینجا و دارم سعی می‌کنم و باز تکرار می‌کنم اگر که این شرکت‌های تاکسیرانی این برنامه رو تماشا می‌کنن این فرصت رو دارید که اگر پاسخی دارید در تماس با برنامه شماره تلفن‌ها رو می‌بینید، پاسختون رو ارائه کنید. بفرمایید خانم ارغوان. ما میتونیم باور کنیم که این اخباری که از تلویزیون جمهوری اسلامی داره پخش میشه درسته؟ خب اینم همین. نه من میفهمم حرفتون ارغوان جان، من فقط میخوام انصاف هم داشت و اون طرف رو هم من بگم. من به هیچ عنوان حرف شما رو نه رد میکنم نه تایید میکنم، من اون طرف رو هم دارم میگم. به هر حال من این موضوع خیلی مشکوکه و اصلا به اخباری که از صدا و سیما داره پخش میشه هیچ گونه اعتمادی ندارم. ممکنه کل حرفایی که اصلا کلا یه پروژه باشه، ما که هیچ وقت به اخباری که از تلویزیون صدا و سیما اولا که نگاه نمی‌کنیم، ولی توی شبکه‌های اجتماعی که میشنویم هیچ گونه اعتمادی به این اخبار نداریم. اما چیزی که داریم به چشم خودمون عیناً می‌بینیم که واقعا امنیتی نداره. نه اینکه بگم بخاطر خودتون استفاده میکنید از این تاکسی ها؟ من حقیقتا چون رقیب کاری ماشینای ما محسوب میشن هیچ وقت من استفاده نکردم. ترجیح میدم 5 دقیقه بیشتر وایسم سر چهارراه ماشین بگیرم، ولی هیچ وقت از این ماشینا استفاده نمیکنم. امنیت اون ماشینایی که پایینه. امنیت اون ماشینی که سر چهارراه میگیرید رو شما ترجیح میدید به تاکسی های اینترنتی؟ 100%. به خاطر اینکه بیشتر میگم حتی اگه امنیت منم در خطر باشه، به خاطر اینکه رقیب کاری ماشینای ما هستن. الان سالیان ساله ما داریم ضربه میخوریم از این تاکسی اینترنتی و هیچ گونه نظارتی نیست. الان سیر و سفر توی فرودگاه امام یعنی کوچکترین نظارتی به کار راننده ها نداره. سپاسگزارم. این همه راننده استخدام کرده ولی امنیت شغلی براشون در نظر نگرفته. یک دنیا ممنونم ازتون. چه فکر می‌کنید؟ خداحافظ. مرسی از شما. علی جان چند مورد هستش که میخوام اینجا پیرو صحبت‌های عزیزان راجبش صحبت کنم. یه مسئله‌ای که بسیار اهمیت داره، اتفاقاً به ماجرای قتل اله هم مربوط میشه، اینه که رسانه‌ای کردن این موضوع، رسانه‌ای کردن
جنایت رسانه‌ای کردن. اگر که ببین من حرف عزیزان رو درست میفهمم وقتی تماس میگیرن و میگن که این شرکت‌ها پاسخگو نیستند. خب خانومی که از داستان شکلات ها گفتن و اینکه اصلا کلا مسیر شاید حرفه‌ای دخترشون کسب و کاری که میخواست راه بندازه رو تحت شعاع قرار داده. من فکر میکنم تو اینجور مواقع بهترین کار برای پاسخگو کردن اینها و اون چیزی که واقعا ازش وحشت دارن رسانه‌ای کردن مواردی هستش این چنینی. و منظور من از رسانه صرفا این نیست که ممکنه روزنامه‌های حکومتی داستان شکلات‌های شما رو پوشش ندن چون میگن که او اینقدر مسائل بزرگتر و گنده‌تری وجود داره که اینا برای ما مسئله نیستش. اما میخوام بگم شرایط تغییر کرده. امروز هر ایرانی به تنهایی یک رسانه است. واقعا. دقیقاً مثل شهروند گزارشگرانی که ویدیوهاشون رو برای ما میفرستن. بنابراین بهترین ابزار در چنین مواقعی نه اینکه ما صرفاً بگیم بایکوت کردن کار میکنه. اتفاقا رسانه‌ای کردن این ماجرا، رسانه‌ای کردن تک تک مواردی که عزیزان اشاره کردن نه فقط در رسانه‌های جمعی و جریان اصلی بلکه در صفحات مجازی الهه رو اگر گم شدنش رو رسانه‌ای نمی‌کردن خانواده شاید ما هرگز خبر نداشتیم. یک راننده اسنپ روی تلفن دارم، اجازه است باشون صحبت بکنیم تینا و بعد برگردیم به تو. مرتضی از تهران، سلام بر شما. شما راننده تاکسی هستید. علی جان درود بر شما. شبتون بخیر. درود به شما. شب شما هم بخیر. البته عصر شما بخیر. سپاس. فقط من یه کوتاه ما وقتتون رو میگیرم. علی جان این راننده اسنپ الان یه داستان جدید درست شده متاسفانه. اصلا ربطی به شغل نداره. مگه پزشک بد وجود نداره؟ مگه آدم بد بودن ربطی به شغل داره؟ چه میدونم مهندس سوپرمارکتی، قصاب یا هر چیز دیگه ای. حالا اسنپ که به اندازه کافی تو سر راننده ها میزنه. متاسفانه الان من تو شبکه‌های اجتماعی میبینم یه سری چیزای خنده‌دار بولد شده که مثلا راننده ها اینجوری ان اونجوری ان اینجوری ان. بابا ما هم تو همین مملکت داریم زحمت میکشیم میدویم، شغل دوم داریم، هممون اکثرا شغل دوممون اسنپه و هیچی هم در نمیاریم. فقط می‌خواستم اینو بگم که ربطی به شغل نداره. راننده اسنپ هم یه انسان اینه بقیه. من با شما موافقم، کاملا با شما موافقم. اتفاقا نباید مردم رو در برابر مردم قرار گرفت، حالا چه به خاطر شغل خاصی که و موارد دیگه. اما یه چند تا موضوع وجود داره. من نمیخوام شما روی تلفن نگه دارم، میخواستم راجع بهش صحبت کنم. میتونین تلفن تو قطع کنین؟ سپاسگزارم مرتضی جان که تماس گرفتید و با ما صحبت کردید. تینا اگر تماسی از ایران داری که فکر می‌کنم دارم زیاد دارم از ایران تماس. بله میخوایم ما با ساغر جان صحبت بکنیم. از تهران صحبت میکنن با ما. ساغر جان وقتتون بخیر. تجربه شما چی بوده؟ سلام، وقتتون بخیر. سپاسگزارم، وقت شما بخیر. سلام ساغر جان، مرسی. من یه چیز کلی زنگ زد بگم که این من و تو یه شبکه‌ای هستش که صدای ما ایرانی ها به خیلی جاها میرسه. من 17 ساله که کار میکنم و روزی شاید بهتون بگم 4-5 بار اسنپ، تپسی، همه اینا رو میگیرم. ببینید این اتفاقی که الان افتاده، ما میخوایم صدای دخترها، صدای زنا به یه جایی برسه که اگر یه جایی گرفتار شدن، گوشیشونه، کیفشونه، مردم از دخترها حمایت کنن. زنا هیچ وقت حمایتی تو ایران نداشتن. اسنپیا الان شرایطشون طوریه که راست میگن سوء پیشینه به نظر منم ممکنه نداشته باشم. من مثلا روزی 5-6 تا راننده متفاوت میبینم، ولی بحث ما الان من فکر میکنم اینه که دخترها صداشون به جایی نمیرسه. منظورتون چیه؟ میشه بگین چه تجربه‌ای داشتین؟ الان ما گیر دادیم به اسنپ، گیر دادیم به تپسی. من جلوی در خونه خودمون گوشیمو از دستم گرفتن آدما، مردا، همه همینجوری منو نگاه میکردن. حتی یه کمک ساده، یعنی حتی فکر میکردن شاید مثلا اون موتوری ممکنه چاقوش الان بذاره زیر گلوی من. همه همدیگه رو نگاه میکنیم. یکم به دخترها، به زنا بها بدین، یکم نگران باشین. اونم دختر مردمه، میتونه مثل دختر خودتون باشه. اگر گیر کرده
اگر گرفتنش تو خیابون برای حجابش رو سریش به همدیگه کمک کنیم. من خودم به عنوان یه دختر 34 ساله جایی میبینم کسی گیر کرده، کمکی احتیاجی داره، واقعا میرم جلو مثل یه مرد. این مهمه، نه اینکه الان اسنپ دقیقاً داره چیکار میکنه. اینکه این دختر این اتفاق تو اسنپ براش افتاده واقعا خیلی ناراحت کننده است، چون الان کنار خیابون. ساغر جان یه جمله گفتی عجیب بود برام. گفتی من خودم به عنوان یه دختر اگر ببینم کسی اتفاق میفته مثل یه مرد میرم جلوش. بله. مثل یه زن برو جلوش. این کارو. خب شاید این کلمه از بچگی تو ما جا افتاده، یعنی انقدر قدرتمندانه میرم جلو که کمکش کنم، دستشو بگیرم، اون مرده رو هل بدم. انسان خوبی هستی، انسان درستی هستین شما، انسان درستی هستین شما و یک دنیا ازت سپاسگزارم. من تلفن‌های دیگر رو هم دارم، با سهیلا صحبت بکنیم از تهران. سهیلا جان سلام، وقتتون بخیر. تجربه شما چی بوده؟ سلام عرض میکنم هم خدمت شما هم خدمت تینا جان. من اولین باره که کلا با هر تلویزیون دیگه دارم صحبت میکنم، لطف کردید که خودم مادر هستم. خواهش میکنم. من یه دختر 18 ساله دارم. خودم خب به هر حال پیش میاد هم از انواع اقسام تاکسی استفاده میکنم. متاسفانه دخترم یه موقع‌هایی خب با دوستش بیرون میره، دیر وقت میاد، یا یه موقع‌هایی میخواد مهمانی بره. موقع برگشتش که میخواد بیاد، اولا اسنپ که میگیره فرق نمی‌کنه، اسنپ، تاکسی یا هر تاکسی اینترنتی که اینترنتی که بگیره، حتما بهش میگن لایو لوکیشن برای من تو واتساپ بفرسته. حتما خودم زنگ میزنم به راننده و میگم که آقا از مسیرهای درست برو، یعنی مسیر فرعی ننداز برو. خیلی مسیرهایی که هستن، به خصوص تو مسیرهای بین شهری، مثلا تهران کرج تهران، مسیرهای فرعی دارن که خب خیلی متداول نیست ولی خب بدون ترافیکه. بله. یعنی حتما زنگ میزنم به اون آقای راننده، میگم من دخترم تو ماشین شما داره میاد، لطف کنید لوکیشن، و اولا حتما اینترنتتون روشن باشه، وصل باشید. دوم اینکه از مسیرهای متداول برید. ولی باز با تمام این همه امنیت، زمانی که دخترم بخواد برسه به اون مقصدش، بارها پیش اومده که من جون به لب شدم واقعا به معنای واقعی. ضمن این که تصور اینه که اصلا خیلی از این راننده ها عالیان، خیلی خوبن، ولی کافیه یک نفر بیمار توشون باشه یا یک نفر به عنوان یه بیمار خودشو جا زده باشه به عنوان یه راننده اونجا. من بارها به دخترم میگم پیاده شدی زنگ بزن، چون گاهی اوقات پیش میاد که ممکنه اون راننده بیاد برسه به مقصد و دختر منو پیاده نکنه، پایان مسیر بزنه و حالا با تهدید با چاقو یا هر چیزی نذاره پیاده بشه. این اتفاق افتاده برای کسی؟ سالها پیش برای یکی از بستگان ما همچین اتفاقی افتاده بود. سر همین من واقعا از این قضیه میترسم. دخترم وقتی که سوار میشه در حال مکالمه با منه، مامان جان سوار میشی، سوار شدی؟ بعد میبینم سلام میده به راننده و میگه من سوار شدم. بعد موقعی که داره پیاده میشه مجددا بهش میگم لحظه پیاده شدنت من زنگ بزن که مطمئن باشم. ببینید ما جامعه متاسفانه بدی شده به خاطر مسائل مالی، به خاطر مسائل امنیت اجتماعی و مسائل روانی که ما به خاطر مسائل جنسی که توی این متاسفانه توی مملکت ما رایج هست، به خاطر اینکه جدا بودن زن و مرد از هم از بچگی، وقتی خب به هر حال به یه آزادیایی میرسن، وقتی بزرگسال میشن ممکنه این توی ذهنشون یه ایرادات ایجاد بکنه و خب من همیشه میترسم به عنوان یه مادر. حالا ولی هم میگین به عنوان مادر، من از خود شما هم این سوال میکنم، به عنوان یک مادر، به عنوان یک خانوم، به عنوان یک شهروند، خودتون از این تاکسی ها استفاده میکنید و خودتون چه حسی دارید وقتی استفاده میکنید؟ احساس امنیت میکنید؟ بزرگسال هستید؟ نه چطوری هست؟ خب ببینید گاهی اوقات پیش میاد که مثلا میگم سوار من خودم خیلی استفاده میکنم، خب به خاطر اینکه من در ترددم، گاهی اوقات اصلا نمیتونم ماشین ببرم، مسیری هستش که یا تو طرح ترافیکه یا اینکه به هر حال نمیتونم اون مسیر رو ماشین ببرم، استفاده میکنم. ولی جالب اینجاست که گاهی اوقات وقتی سوار میشم با اون راننده احساس امنیت نداشته باشم، بلافاصله یه گزینه‌ای داره روی اون تاکسی تلفنی که اشتراک گذاری سفر. من اشتراک گذاری سفر رو برای همسرم میفرستم و خب بلافاصله بعد از اینکه از تاکسی پیاده میشم بهش زنگ میزنم رسیدم، نگران نباش. ولی به هر حال من بزرگسالم، اینو فکر میکنم. خیلی از دختر بچه‌های ما به این چیزا فکر نمیکنن. جوان و بی تجربه. حالا ترسیدن.
دقیقاً خیلی هاشون اصلا به خاطر اینکه خانواده بهشون برخورد نکنه، مثلا که بگه که چرا دیر اومدی، ممکنه حتی وقتی تو اون ماشین احساس امنیت هم نکنن کمتر پیش بیاد اینو بگن به خانواده ها، مثلا که ما ترسیدیم تو ماشین. ولی متاسفانه میگم نمیشه گفت. خیلی از اینا، من راننده تاکسی دور و برم هم زیاد دارم، یعنی خیلی از همکارام هستن که شیفت دومشون تو مسیر رفتن به خونه اومدن سر کار از این روش استفاده میکنن که به هر حال یه کمک خرجشون باشه. نمیشه گفت همه بدن، ولی متاسفانه خوب و بد همه با هم دارن میسوزن توی این مملکت. بله، مسئله حاکمیت قانونه. اصولا سهیلا جان، یه بحثی که من میخواستم بهش اشاره کنم اینه که ببین شما یه زمانی که حاکمیت قانون در مملکت وجود نداشته باشه، من اعتماد به نفس بیشتری، یعنی فرد خلافکار اعتماد به نفس بیشتری برای انجام خلاف داره و اتفاقا اعتماد به این هم داره که احتمال این که من بتونم جان سالم ببرم و من کسی نتونه منو شناسایی کنه، نتونن دنبال من بیان تو این شرایطی که وجود داره، در این شرایط آنارشی و هرج و مرجی که وجود داره، احتمالش کمتره که بتونن منو شناسایی کنن. خب و این برای همین مسئله حاکمیت قانون، من اینو میگم، یک جایی که خلاف در هر جای جهان ممکنه اتفاق بیفته، اما مسئله اینه که شما در جایی که قانون حکم فرماست و یک روند قانونی مشخصی پیگیری میشه، خب فرد متخلف اعتماد به نفسش این نیستش که من احتمال اینکه در برم اولا خیلی زیاده، دوم اینکه وقتی شما اجازه میدی به راننده که بتونه در برابر مشتری خودش که کسی که سوار میشه قرار بگیره به بهانه حجاب، شما یعنی اصلا بهشون میگن بله دقیقاً بکنید، گزارش بدید. شما در هیچ جای جهان یه همچین چیزی رو نداری که کسی بتونه اجازه داشته باشه که به حریم خصوصی افراد تجاوز کنه. بنابراین فردی که من دارم این کارو بکنه مجرمه. دقیقاً من دارم با مایندست این آدمی که حمله کرده در صفحات مجازیش مجیز رهبر جمهوری اسلامی رو گفته میگم. خب یعنی کسی که تو باید از دید اینا بتونی بفهمی که اینا به اون جرمی که انجام میدن رو چگونه میبینن. بحثی که هستش در این جامعه برای این فردی که حامی جمهوری اسلامی هم هست، تعریفش از دیدن یک دختر نوجوان که بر اساس ارزش‌های این آقا خب ممکنه که معیارهای پوششی مورد علاقه این آقا یا نظامی که ازش حمایت میکنه رو نداشته باشه. بنابراین فرد به خودش اجازه میده، من میتونه روش‌های مختلف، من به این خانم تذکر میدم، من یکی دیگه میگه من یه چکم تو گوش این خانم میزنم، یکی دیگه ممکنه بگه که من نه تذکر میدم، من نه چک میزنم، بلکه ایشون به عنوان مثال اصلا فاحشه است، من به خودم اجازه میدم بهش دست درازی کنم. خب برای همینه که بحث حاکمیت قانون بسیار امر مهمیه. خب و این افراد متخلف بر حسب اینکه چه نوع تفکری دارن ممکنه که واکنش‌های متفاوتی به اون دختر نوجوان نشون بدن. اما بازم یه چیزی هست، در جامعه‌ای که بیقانونه من قطعاً اعتماد به نفس بیشتر برای انجام جرم پیدا میکنم، برای بزه، برای که حتما این احتمال رو میدم که من ممکنه بتونم از زیر بارش در برم. یه بخش دیگه هم که سهیلا جان اشاره کردن اینه که چقدر خانواده مهارت‌های نوجوان خودش رو بالا میبره، خب و یه سری راهکارهایی رو با نوجوان خودش در میون میذاره که مثل همین خانم، حالا ممکنم هست مثلا الزاما فکر کنی که وقتی اتفاق افتاد دیگه من دیگه اون تو اون شرایط، اما این خیلی مهمه. مثلا من خودم هم در ایران بودم، همیشه یادمه که خانواده‌ام به من گفتن که مثلا اولا یه اصولی رو دنبال کن، سوار هر ماشین نشو، اجازه که حالا نمیدونن اصلا راستش من تاکسی بگیرم، ولی یا خودشون همیشه بودن. اما خب اگرم این نبود، یه سری اصول ایمنی رو باید به دختران نوجوانشون یاد بدن که دنبال کنن حتما. خب امیدوارم همه اون رابطه دوستانه رو داشته باشن که به قول سهیلا جون بعضی وقتا بچه‌ها میترسن، مثلا من اینو بگم ممکنه دیگه بهم اجازه ندن برم بیرون یا مثلا من الکی به مامانم میگم دوستم منو میرسونه ولی نگم مثلا دارم با یه تاکسی میام. اجازه بدید که من یک بار دیگه تکرار بکنم، به خاطر اینکه بارها صحبت کردیم از این تاکسی های اینترنتی، یک بار دیگه من تکرار میکنم. اولا که
تلاش کردیم تماس بگیریم با یکی دو تا از این شرکت هایی که به هر حال مطرح هستن و بهشون این حق رو بدیم که اگر بیانیه‌ای دارن در برابر سوال هایی که مطرح شده با ما در میون بگذارن. وبسایت بعضی از این شرکت ها در بیرون از ایران در دسترس نیست، اما براشون در واقع پیام فرستاده شده. اگر که این برنامه رو تماشا میکنید، اگر که از نام شرکت شما یا تجارت شما یا تاکسیرانی شما اینجا نام برده شده توسط بینندگان ما و ادعایی شده که شما فکر میکنید باید پاسخ بدید، حتما این حق رو دارید که این کار رو انجام بدید. یکی از راهاش اینه که با برنامه تماس بگیرید، با شما صحبت خواهد شد، به شما حق برابر گفتگو داده خواهد شد. همینطور میتونید از طریق ایمیل با ما تماس بگیرید. لطفاً آدرس ایمیل ما هست info@manototv.com. info هست info @manototv.com. این در واقع قانون مطبوعات آزاد در بریتانیا هست که حق پاسخگویی رو به همه بیزنس ها و تجارت هایی که و افرادی که اسمشون اینجا برده میشه میده. با مریم صحبت بکنیم. راننده هستید شما مریم جان که با ما تماس گرفتید. سلام، دستتون بخیر. ممنونم که با ما تماس گرفتید. بفرمایید، صداتون رو میشنویم. من با این شرکت اینترنتی کار میکنم. بله. سرپرست خانواده هستم. شغل سوممه که بتونم زندگی رو بچرخونم. ممنونم که با ما تماس گرفتید. دفاعیه‌ای که میخواستم از همکارای خودم، همجنسای خودم داشته باشم اینه که ما حتی راننده‌های اسنپ هم تو خطر هستیم. شما یه طرفه الان دارین قضاوت میکنید. من وقتی که مسافر میشینه مرد هستش، جسارت اینو به خودش میده، جرأت اینو به خودش میده که هر برخوردی بکنه. مثلا این چی؟ فقط از طرف راننده نیست. این از طرف این برخورد فقط این نیستش که شما الان دارین میگین راننده های این شرکت ها مشکل داره. خانم مریم البته من ببینید خانم مریم، تجربه شماست و تجربه هموطنان. بسیار محبت کردید، منت بر چشم ما گذاشتید که تماس گرفتید. تجربتون رو بفرمایید، به ما بگین چه اتفاقی افتاد. من واقعا متاسفم که این رو میشنوم و میتونم بفهمم. واقعا خودم پوششی که میرم برای میگم شغل سومم هستش که بتونم این زندگیمو بتونم بچرخونم. مریم نازنین، من یه چیزی رو بگم خدمتتون عزیزم. ما هیچ قضاوتی در مورد راننده یا در مورد مسافر نمی کنیم. صرفاً به اشتراک گذاشتن اون تجربیات، چه شما به عنوان راننده چه کسی که مسافر تاکسی بوده. یعنی میخوام اینو بگم که شما احساس نکنید ما خودمون، من واقعاً همیشه ضد این هستم که ما مردم رو، گروه‌های مختلف جامعه رو در برابر هم دیگه قرار بدیم. بنابراین قضاوت در کار نیست. و اون چیزی هم که اشاره کردم در مورد اینکه مسئله حاکمیت قانونه، مسئله پاسخگو کردنه، یعنی بحث شما راننده یا مسافر نیستش. و خواستم اینو توضیح بدم. بفرمایید، خواهش می‌کنم. تجربتون رو بگید برای ما. بحث این هستش که کلا این شبکه‌های اینترنتی بیشتر که 100% فکر منافع خودشون هستن. حتی ما راننده‌ای که داریم برای این شرکت رو کار میکنیم هیچ امنیتی نداریم، نه مالمون نه جانمون. من بارها پیش من پوششی که برای سر کار رفتنه برای این شرکت ها میرم، اصلا پوشش خیلی پوششی هستش که کسی نتونه جسارتی بکنه. اصلا با پوشش واقعی فرق میکنه که بتونم امنیت برای خودم نگه دارم. ولی با این وجود یه وقت میبینی مسافر تعرض میکنه، یا یه وقت میبینی مسافر اومده تو ماشین نشسته که داره مواد تو ماشین من داره مواد میزنه. بعد من چه امنیتی میتونم داشته باشم؟ واکنشتون چیه مریم جان؟ باورتون نمیشه چجوری خودم رو به اون مقصد رسوندم. بعد زنگ میزنم به شرکت میگم همچون یه عذرخواهی تموم شد رفت. من یه سوالی از شما دارم مریم جان. آیا شما حالا از جانب اون شرکت هایی که شما کار میکنید هم قطعا باید یک سری دستورالعمل‌های ایمنی برای رانندگانم باشه؟ من میدونم که اینجا هستش یه سری مهارت‌هایی رو بهشون آموزش من یا یه دستورالعمل‌های ایمنی براشون میذارن. در ایران تجربه شما چطور بوده؟ آیا دستورالعمل ایمنی رو خود شرکت در اختیار شما قرار داده که در مواجهه؟ دستورالعمل اینجا نداره. اصلا همیشه حق با مسافره. شما در هر شرایطی حق با مسافره. اما خب تجربه مسافرام زمانی که مسافر من پیاده شده، اون ببخشید من با مواد و اینا هیچ سر و کار نداشتم و دقیقاً هم نمیدونم، ولی اومدم ماشین رو تمیز کنم، اون شیشه‌ای که من پیدا کردم، اون لوله‌ای که پیدا کردم، دیدم طرف داشته گل میزده. بله. خب داشته شیشه میکشیده.
بعد من چه امنیتی میتونم داشته باشم؟ این یه اومدم دو طرفه است. درگیر میشم. بله درسته. اگر یه چیزی، یه چاقوی، یه چیزی بیاره من میخوام چیکار کنم؟ بخواد بارها شده اومدن هر چی تو ماشین داشتی یا گوشی موبایل برداشتن بردن، یه زن چه دفاعی میتونه داشته باشه؟ بله. مریم جان، سوال ازتون دارم. سوالی که من از شما دارم و واقعا متاسفم، اصلا نمیدونم چی بگم. من صدام میلرزه، واقعا حالم اصلا خوب نیست چون چندین تجربه خیلی تلخی داشتم. مریم جان، ساعت خاصی رو انتخاب میکنید برای کار کردن یا مجبور هستید عصر کار بکنید چون کارهای دیگه هم انجام میدید؟ من زمانی که تایم کاریم از جای دیگه که کارم تموم میشه، تو اون زمانی که میام خونه یا دارم میرم سر کار، تو این تایم کار میکنم. تایم خاصی نه. این امکان انتخاب میان مسافر مرد و زن رو دارید یا به خاطر نیاز نداریم؟ چون ما اصلا وقتی که مسافر انتخاب کنیم اصلا نمیدونیم خانم آقای، حتی نمیفهمیم از چه گروهی، افغانی، ایرانی، اصلا هیچ چیزی نمیتونیم تشخیص بدیم. شما چی کار میکنید برای امنیتتون اگر یه مسافری که سوار بشه و شما شک بکنید که این مسافر به هر حال ممکن هست قصدی داشته باشه، آیا شیوهی هست به کار میبرید؟ چه همکاران شما دارن صدای شما رو میشنون کمکشون کنه؟ به نظر شما اگر من توانایی اینو داشته باشم که با یه مرد درگیر بشم، میتونم واقعا شما خودتون رو بذارید جای من؟ خیر، منظورم این نیست. آیا مثلا به کسی میگید که من مسافری دارم میبرم که شک دارم، مکانتون رو با کسی در میون میذارید؟ خانواده‌ام انقدر درگیر نمیتونم بکنم که به اونام استرس بدم که لحظه به لحظه بخوام اونا رو نگران خودم بکنم. من دارم فقط اینو زنگ زدم بگم به خدا همکارایی دارم، کسایی هستن که هم جنس من، هم اونم سرپرست خانواده‌ام، اونم از اجبار دارن کار میکنن، ولی واقعا برای ما هم هیچ امنیتی وجود نداره. اصولا مریم جان، امنیت وقتی وجود نداره، نه برای شمای راننده و نه برای مسافر، برای هیچ کس وجود نداره. حاکمیت قانون اگر وجود نداشته باشه، همه قربانی عدم حاکمیت قانون هستن. یعنی شما به درست شرکت‌ها خودخواهانه فقط دارن با منافع خودشون میرن جلو، درصد خودشون میگیره، پول خودشون میگیره. چند بار من زنگ گفتم بابا من این اتفاقی که افتاده من امنیت نداشتم، چه امنیتی میتونید برای من مهیا کنید؟ 2 بار زنگ زدم عذرخواهی کردم، ببخشید چه چیزی پیش اومده تموم شد. خیلی ممنون. پیگیری دیگه نبوده. بله مریم جان، یک دنیا ازت سپاسگزارم و ممنونم که اعتماد کردی و صحبتت رو با ما و میلیون ها بیننده. صدای ما هم بله حتما دوباره زنگ بزن به این برنامه. ما هم اصلا ما هم امنیت نداریم. بذار بگیم یه طرفه همه رو، راننده ها رو نبرین زیر سوال. بله حتما، قطعا همینطوره مریم جان، حتما همینطوره. ما قصد زیر سوال بردن هیچ کس رو نداریم. این فرصت برای همین هست که شما هم تماس بگیرید با ما. اجازه میدید من با یک تلفن دیگه هم صحبت بکنم چون 3 دقیقه تا پایان برنامه من بیشتر ندارم. یک دنیا از شما سپاسگزارم. مهربانو جان، با شما صحبت میکنیم، از کرج با ما تماس گرفتید. درود و سپاس فراوان علی جان، تینا جان، یکی که کارکنان من و تو. من خانمی هستم 64 ساله. از اسنپ فوق‌العاده آسیب دیدم. یعنی اینو فقط سربسته بهتون میگم گلاب. 8 ماه 9 ماه پیش اسنپ این برق، ببین معضلات برق اصلا یعنی بیقانونی، بی‌عدالتی، ناامنی سیستماتیک تو ایران. یعنی یه چیزی من میگم، یه چیزی شما میشنوی. از دادگاهش بگم، کلانتریش بگم، اسنپش بگم، بانکش بگم، از کجاش، بیمارستانش بگم. یعنی سنگ به قول قدیمی رو سنگ اینجا بند نمیشه عزیز. یعنی فقط ما دردمون رو میگیم ولی که درمانش کنی که یه ذره رسیدگی کنه. من زن تنها زندگی میکنم. اسنپی اومد بار اول، برق رفته بود، من طبقه 5 هستم. بعد خرید کرده بودم، آورد گذاشت بالا، من وایسادم توی حیاط تو پارکینگ تا برق میاد بیام از پله بالا. بعد این اومد، من چون خودم این کار نبودم جای پسرم بود، بهش اطمینان دادم، کلید خونه رو دادم، چیزی آنچنانی هم مال و منال آنچنانی هم ندارم.
این اومد خرید منو گذاشت و برگشت اومد و بعد 45 تومن کرایه شده بود، اسنپ بود، دو هم بود ماشینش. رفت و گفتن که ببین سرور راه نمیده، وایساده بود بالا سرم. گفتم سرور راه نمیده گلم، میشه اجازه بدیم برق بیاد من برم بالا براتون جا به جا کنم پولو. برگشت گفتش که من و اینا باشه و رفت و بعد چون من بی وسیله هستم اینجا، تنها هستم، ناآشنام، اصلا مال اینجا نیستم، گفتش که اگر رفت و خلاصه بماند، هی یک سر تلفن تا آخر سرور برقرار شد و من پول این 45 تومن رو جابجا کردم. بعد به من گفتش که کاری چیزی داشتین به خودم زنگ بزنید. بار دوم دوباره من اسنپ میخواستم، این آقا رو زنگ زدم اومد، بعد دیدم با خانومش اومدن. من رفتم یه جنس آوردم از خونه قبل، نزدیک 30 میلیون پول جنس بود، خدا کنه گذاشته بودم. بعدش از این برم خانمش هم آورده بود. خانمش شروع کرد صحبت کردن، آره هوشنگ، خیلی اسمش هوشنگ بود، از شما تعریف کرده و شما جای مادرمی، من مادر ندارم، الو پلو جیمبل هندونه گذاشت زیر بغل ما. دوباره ما اومدیم پیاده شدیم، برق کوفتی نبود. دوباره بارالله چه کار کنیم؟ به این اصرار و التماس که قرار بود جنس ها رو اون برام بیاره بالا، که زنش گفتش که خاله سر کوچه چیز هستش، آب بانک هستش، کارت تو بده من برم سر کوچه پول رو جا به جا کنم. من برگشتم بهش مردد بودم. بعد برگشت شوهرش دست رو پای زنش که جلو نشسته بود، گفتش که من 3 تا بچه دارم، این ناموس من نیست، اگر بخوام به شما خیانت. قطع شد صداشون قطع شد. فقط قبل از اینکه تینا حرف آخر رو ازت بشنویم، یک بار دیگه من تکرار میکنم که اسامی که در این برنامه برده شده شرکت‌های مختلف همچنان فرصت دارن تا اگر پاسخ و جوابیه‌ای دارن به ادعای مطرح شده توسط مخاطبان با ما تماس بگیرن. از طریق ایمیل میتونید پاسخ خودتون رو بفرستید. info@manototv.com زیر صفحه است. تینا حرف آخر. حرف آخر اجازه بده که من کمتر تونستم امشب بپردازم به کامیونیتیمون. از اکانت سیتی داوسینگ تشکر کنم بابت هدایایی که اهدا کردن به کسانی که دارن به صورت زنده برنامه رو از یوتیوب میبینن. شهرزاد گرامی که واکنش نشوندن به صحبت‌هایی که ما ابتدای برنامه داشتیم و نوشتن که فکر می‌کنم اینها بیشتر بحث به حاشیه بردن و هدف تخریب و زدن من و توه. شما به کارتون به قدرت ادامه بدین. اما در انتها حرفم اینه که تا جایی که امکان داره باید رسانه‌ای بشه. موارد مانند الهه نشون داد چقدر این بحث اهمیت داره. علی، بعدم فکر می‌کنم رانندگان خانم اگر واقعا شرایط ناامنی رو دارن، همه با هم باید یک حرکتی رو انجام بدن تا شرکت رو مجبور به این کنن که زیر بار یک اصول امنیتی حتما براشون بره. و همونطور که گفتم متاسفانه عدم امنیت هم این چیزا رو بهش دادم. وقت ما تمام شد. بسیار سپاسگزارم اعتماد کردید، با ما تماس گرفتید و اظهار نظر کردید. اینجا جای همین کاره. شب و روز بر همه شما خوش. سپاسگزاریم از شما.